کارکردهای خانواده از نظر آموزه‌های دینی 3 چیزه. اصلی ترین و اولینش، کارکرد اصلی ارضای نیازهای عاطفی بین افراد خانواده، علل خصوص زوجین، و حاکمیت اخلاق در بین افراد خانواده است. ما باید دوست داشتن رو و دوست داشته شدن رو در کانون خانواده تقویت کنیم. حضرت آقا می‌فرمایند پدر خانواده به بچه‌ها بیاموزد که کودکان خانه دستان و پاهای مادر را ببوسند. حالا اگر پدر خانه به زن خانه که مادر بچه هاست اهانت کنه، جسارت کنه، خشونت کنه، اون بچه ها آیا دست و پای مادر رو میبوسند؟ در نگاه دینی اصل کرامت باید حاکمیت داشته باشه. اصل عاطفه ورزی، محبت، مهربانی، نرمش، آرامش. کارکرد دوم خانواده ارضای نیازها و غرایز جنسی است. اصل اول نیست. اگر اون اصل مهرورزی درست انجام بشه، یقینا حقوق متقابل جنسی زوجین هم درست اتیان خواهد شد و در نهاد خانواده ضعفی در این رابطه نخواهد بود. ما روایات متعددی داریم که مرد برای خانم خودش و خانم برای همسر خودش باید خودش رو بیارایه، تمیز باشه، معطر باشه، دلبری کنه، تنازی کنه، ابراز محبت کنه. اینها در اون کارکرد دوم تبیین میشه. و کارکرد سوم تربیت نسل و توالد و تناسله. از قبل این 3 کارکرد اساسی، جامعه پذیری، قانون پذیری، آرامش روان، سلامت روان، حضور در مشارکت‌های اجتماعی، حضور فعال در عرصه اجتماع، خدمت به هم نوعان، هم نودوستی، احسان، اطعام، انفاق به فقرا، توجه به ایتام، توجه به نیازهای مردم، همه اینها از قبل این 3 کارکرد خود به خود آثار خودش رو نشون میده و بچه‌هایی تربیت میشن در فضای این خونه که پدر و مادر بهشون درس بخشندگی، آرامش، امنیت و تعدی نکردن به حقوق مردم رو آموزش دادن. تو این خانواده مادر به بچه‌ها آموزش داده که حجاب یک پارامتری از الگوی عفافه، یکی از نمادهای عفافه. عفاف چشم، عفاف زبان، عفاف در تعاملات فردی و اجتماعی، عفاف در راه رفتن. و یکی از این پارامترهای عفت در مدل پوشش است. دختر و پسر هم نداره. باید هم به دختر خانواده این آموزش داده بشه و هم به پسر خانواده که عفیف باشند و منتسب بر شخصیت و چارچوب تربیت خانوادگیشون پوششی رو انتخاب کنن.